بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. با آموزش دیگری پاورپوینت خوش آمدید. و این انیمیشن در اصل داخل پاورپوینت ساخته شده. چگونه ساخته شده؟ به اینکه در ویدیو آموزشی طریقه ساخت این سلاید شو را براتون یاد بدم. خیلی خوب، در قدم نخست همه موضوعات رو باید پاک کنم. کنترل ای دیلیت و سپس میرم روی انسرت و عکسایی که نیاز دارم از طریق دست دیوایس این عکس رو دیگه میارم. اولین عکسی که من دیگه نیاز دارم عکس پپسی کن هست، این قوطی پپسی است که از روی مواد گرافیک رسم بکشم. روی انسرت چارزلی خود انتخاب میکنم و اینجا رسم میکشم به شکل چارزلی. اینجا رسم کشیدم، قسمت پایین باید منحنی شود، پس به این خاطر رنگ داخلیش خالی میگیرم و اوتلاین باش میتونم رنگ سرخ که خوب به دقت بتون میره دیزاین بدم. اینجا زومش میکنم اینجا قسمت پایین رایت کلیک ماوس و ادیت پوینتس استفاده میکنم و اینجا دیگه این نقطه رو باید منحنی بسازم. این نقطه رو تا حد کش میکنم که مطابق با مو شیپی که نیاز داریم شه. این قسمت به نظر من باید یکم دیگه تنظیم شه و شکل مورد نظر خود به دست آوردیم. به فعلا کوشش میکنم این قسمت رو مستقیم بسازم، گرچه به اون شیپ کلی نشد اما با اندازه مناسبش اجرا کردم. چارزلی دیگری اینجا هم انتخاب رسم میکشم این قسمت و سپس میرم در رایت کلیک ماوس و ادیت پوینتس و اینا رو دیگه باید وصل کنم به این قسمت. بعد از اتصال نیاز است که کنارهایش باید منحنی بسازم، قسمی که در خود شیپ لازم است. قسمت پایین باید منحنی کامل بسازم، قسمی که یک قوطی هست باید یک شکل مدور یا منحنی باید باشه. این قسمت همچنان با نقاط سفید پایین کش میکنیم که منحنی اجرا شد. تقریبا نیشه رو به دست آوردیم، به نظر من کافی است. قسمت بالا میریم، اینجا هم دو تا چارزلی باید رسم بکشم. پس انزرت شیپ یک چارزلی اینجا رسم میکشم مطابق با این اندازه و باز هم رنگ داخلی خالی و خط بیرونی باش میتیم و باز هم سایز خود به ما اندازه رایت کلیک ادیت پوینتس و این نقاط رو دقیق در مو شیپ میچسبم. حتمی نیست که بیخی دقیق همون چیز رو رسم بکشین، اما حداقل با کم تلاش میشه دیگه مقبول تر شود. چارزی سمت بالا رو هم رسم میکشم. یک چارزی دیگری دارم که قسمت بالاش منحنی است، این به نظر من خیلی مقبول تر خواهد بود. و حال سایز قسمت بالا رو باید کم بسازم، نمیشه کم پایین قسمت بالا رو کور کنم و نقطه قسمت بالا رو حرکت میتونم به شکلی که شیپ خاصی بخواد بگیرم. خب تقریبا کار با شیپ تکمیل هست. به اینکه این شیپ ها رو رنگ بدیم با کمک فل و میریم سوی گریدینت و مور گریدینت. در گریدینت میریم و رنگ سفید باش میتونم در اول، چون من میخوام رنگ سفید باشم. پس رنگ سفید یک کنار تو کنار دیگه هم رنگ سفید. در داخل میشه که من چند رنگ رو تغییر بدم. مثلا میشه که باز رنگ سیاه بگیرم و این قسمت هم رنگ سیاه یک نسبتا شکل دیگری باید باشه و اوتلاین چون نیاز نیست به اینجا نو اوتلاین سلکت میکنم و عین کار در قسمت پایین نیاز هست. پس چرا از طریق هوم فایل پینتر اینجا کلیک ماوس نکنم که دیگه هم دیگه جذاب میشه و به خاطر اینکه دیگه مقبول تر معلوم شه کوشش میکنم که رنگ سفیدی رو کمتر بسازم، چون قسمت پایین با بک‌گراند نمیخوام که میکس شه. پس یکم که برایتنس رو کم میکنم و سویر همچنین میشه که کم و زیادش کنم هر قسمی که دوست دارم. خب اینا در این قسمت شیپ هایی که رسم شده اینا رو باید چیکار کنیم؟ اول خب عکس هم باید دور کنم، دیلیت و این شیپ باید و با کلش گرفته شده یک کنترل جی گروپش میکنم و کپی هم میگیرم بخواد. کپی گروپ شده خود در روی عقب یا در بیرون سلاید قرار میتم و اینا رو دیگه دوباره ان گروپ میکنم. حصه بالا و حصه پایین چون جزء از عکس نیست از بین میبرم و دو شیپ با هم یکی میزم با کمک شیپ فرمت و یونین میکنم و ها میرم روی انسرت روی شیپ یک چارزلی کامل به اندازه سلاید رسم میکنم. هر دو شیپ با کلیک درگ ماوس سلکت میکنم و از طریق کمباین داخلش خالی میسازم، یعنی قسمت خالی میشه و حال این شیپ باید مطور طراحی کنم که مثل شیشه گونه باید باشه. خیلی خوب دیگه قسمت مستقیم برابر آمد، اما باید فرانت بیارم چون
اینجا دیگه گرافیک ما دیگه داخل از این دیده شد. خب دیگه قسمت باز هم ببینید کدام کمبودی اگه داره تنظیمش کنین توسط اروکی اگه نیاز بود. خب دیگه این را ما باید انگروپ کنم به فعلا و این قسمت باید رنگ بدم. قسمت چارجلی رو سلکت میکنم، بازم دیگه گریدینت میرم که رنگ از خود داره. این رنگ رو باید تنظیم کنیم و رنگ این از سم شروع میکنیم. این رنگ سیاه میتم و این رنگ میشه رنگ خاکستری باشه، ترانسپرنسی باشه میتم خیلی زیاد که چیزی که در عقبش از قابل دید باشه و اینا همچنان ترانسپرنسی میتونیم داخلش مکمل کوشش میکنیم که رنگ های ترانسپرنت باشه و این قسمت رنگ سیاه هست. این سیاه میشه که سفید بسازیم اما ترانسپرنسی رو کم میکنم اما مقدار قابل دید باشه و این قسمت رنگ سفید است بسیار کم ترانسپرنسی میتم چون من میخوام شکل دیده شم. خب این دیزاین باید اینجا هم اپلای کنم با کمک فانت پینتر و اینجا کلیک ماوس میکنم و اگه اپلای هم نکردم چون این آخرین رنگ است گریدینت خود به خود این رنگ میگیره و چون باید با خود شکل متفاوت باشه و می دلیل در بخش دایرکشن و یا در بخش از تایپی رو تغییر داده میتونیم. بعد اینجا ریدیا سلکتش میکنیم که شیپش تغییر بدم و حتما این هر دو شیپ سلکت میکنم و آوتلاین هایی که در خود داره کلش از بین میبرم. این سلکتش میکنم کلش شیپ آوتلاین و در اینجا انتخاب میکنم نو آوتلاین و چون این یک گرافیک هم هست و شما دیدن میتونید که چه قسمی میره تنظیم کردیم این رو گروپش کردم میتونم اما چون نمیخوام تکانش بدم در جای سابقهش هست که روزی کردیم حالا گروپش میکنم و حال کار بعدی من آوردن عکس است. insert picture this device عکس فانتا رو گرفتیم. شما هم روی اینترنت رو پیدا کردن میتونیم و اندازهش تقریبا با اندازه همان داخلش باید باشه و کراپ هم من میکنم چون نمیخوام به فعلا کلش رو بسازم و نیم شما جور میکنم و شما بعدا مطابق حسش خودتون ساخته میتونم. من به اندازه کلان میذارم که مطابق با اون شیپ شه و حالا اگر من سنت تو بک کنم شما کیفیت کار دیدن میتونید که شکلی داخل شیپ میاد و باید تا قسمت بالا بسازم به این شکلی. خب اینال ما رنگ بگراند خودم مشابه به این رنگ میخوایم پس داش فیل میرم آی دراپر و رنگ خودش انتخاب میکنم و با خاطر که دیگه جذابیت پیدا کنه یا کمک افکت باش میتونم با کمک شیدو و اندر شیدو باش سلکت میکنم اما اندر شیدو ازی تنظیم نشده به اینکه جور کنیم بلرش زیاد میکنیم. شما ببینید رنگ سیاه است با عوض رنگ سیاه رنگی که با رنگ زرد میشینه رنگ نارنجی است. رنگ نارنجی یک انتخاب کنین اما بلرش هم زیاد کنین و میشه ترانسپرنسی هم بتین نمیخوام خیلی زیاد شه پس ترانسپرنسی باشه خوب شد. خب این عین حال میواجهاتی که در ای هست او را هم باید جور کنم و با فعلا یک کار دیگه میکنم میرم روی insert روی picture this device اول مورد ما چون لیمو هست پس عکس لیمو رو باید داشته باشم انتخاب کردم دوگانه insert و بگراندش سفید هست میشه که بگراند سفیدش از بین ببریم با کمک remove بگراند و کیپ کنیم و اگر شما پیکچر PNG داریم که خیلی عالی تر میشه و هر قسم که دوست دارین تنظیمش کرده میتونیم و چون میخوایم متنوع باشه خوبتر است پس کاپی بگیرین همیشه برعکسش کنین اندازه های متفاوت بگیرین که مقبولتر و جذابتر شه. یک کاپی دیگه من از جهان میگیرم این یکی رو کم کوچک میسازم این یکی رو میارم این قسمت این شیپ باید تغییر شیپ بدم هیچ طرف پایین بیارمش هیچ مشکل نیست هر قسم که مناسب به دیزاین هست شما او رو تنظیم کنین و میشه بخاطر که با بگراند بشینه شما زیادتر از این آبجکت ها را ترانسپرنسی بدین و مقبولتر بسازین پس ترانسپرنسی کم ترانسپرنسی بدین و همچنان د آرتستیک افکت کم بلر بسازین چون با بگراند باید بشینه ترانسپرنسی و بلر خیلی خوب است. شما میتونید یکی از آبجکت ها رو به شکل سالم قرار بدین اختیار دارین قسمی که دوست دارین تنظیمش کردن میتونن این یکی رو داخل خودش قرار میتم و حال وقتش هست که متن نشته کنم پس insert word art متن خود دیگه میارم و دیگه نشته میکنم لیمون و سایز به اندازه میزنم که مناسب باشه پس سایز خیلی کلان میکنم 166 شد و فرمت تکست یکم بولد باشه خوب است به خاطر امپکت استفاده میکنیم شما هر فونتی که پیدا کردین مقبولتر و جذابتر باشه که انتخاب کنیم
و رنگ فانت سفید میگیرم و از این چند کپی میگیرم، یک کپی در کنار. اما وقتی که حرکت بتم با شیفت حرکت میتم که از پیشم جای دیگه حرکت نکنم و با خود سلاید بعدی متن بعدی خود نشون میگیرم. بعد از اورنج اگه من حرکت بتم شما ببینید که پاینپل هست، پس کنترل زیش میکنم و اینجا پاینپل نشون میگیرم و دور از سلاید قرار میتم به شکلی. و حال وقتش هست که دوپلیکیت کنم. دوپلیکیت من میگیرم و حال در اینجا میتونم پاینپل نشون کنم و یک کپی مواد کنار قرار بدم. میشه که این یکی با شیفت حرکت بتم که پس من کنترل زی کنم چون من فضای کافی نداشتم به خود پس آمدم. میشه که تغییر مکان بتین دیجی بیارین با کنترل البته که چون کاپیش بیارین ولی من دیجا قرار دادم اول نوبت پاینپل است و بعدیش که اورنج میشه اورنج لینش نکنم. یعنی هر سلاید بعدی که شما چنج میشه ایره چون سلاید دومتان هست ایره چنج کنین با پاینپل و عکس پاینپل کار داریم. پس این عکسی که با سابقه استفاده کردین این رو پایین بیاریم و اختیار دارین که گروپ میسن یا نمیسن. اگر گروپ باشه خوبتر است چون کنترل آسان تر میشه و بعد چرا خودتون گرافیک دیزاینینگ کنین این فرانت بیارین و بک بیارین و قسمی که نیاز است و مقبولتر بسازینش این کار کرده میتونین. و ما همچنان اینا رو سلکت میکنم و گروپ میسازم کنترل جی و کپی میگیرم و اینجا دیگه اینا رو دیگه ریموو میکنیم چون ما قبل از قبل گروپش کردیم و پیستش میکنم اینا رو پایین میارم و به عوض از این پاینپل باید بیارم. پس اول رنگ بیگراندش هست با کمک فل ایدراپر استفاده میکنم با رنگ خودش که چنج شد پاینپل اینجا آمد. انزرت و عکسی از اناناس باید بگیرم که بریده شدگی هست. شما هر عکس مقبول تر پیدا کردین بیارین استفاده کنین و اگه پی ان جی باشه کارتون آسان است. اگه جی پی جی باشه خودتون میبینید که رنگ سفید یا بیگراند سفید داره و با کمک ریموو بیگراند گرچه کار کردن میتونین اما با خاطر سهولت تمام بهتر است که پی ان جی رو بگیرین راحت تر کار میشه اینجا. خوش پاینپل رو خوردیم اینجا کم زومش میکنم و جهت های مختلفی رو تنظیم میکنم قسمی که نیاز هست. پس شما هم جهت های مختلفی رو تنظیم کنین مقبولتر و جذابتر رو بسازین. برمیش اینجا این یکی رو هم خورد میکنم هر جایی که مناسب به نظرتان میرسه تنظیمش کنم. میشه که ما کلمه پی را به شکلی ازی جور کنم پاینپل ازی جور کنم پس این قرار میتونم اینجا و میشه که ازی ها کپی بگیریم. بازم کپی میگیرم دایرکشنش تغییر میتم سایز برش میتم و حتما از طریق آرتست افکت بلر و همچنان ترانسپرنسی برش میتم به شکلی که با بگراند دیگه میکس ها اینا همچنان این کار میکنم. بلر افکت و ترانسپرنسی زیاد ترانسپرنسی نمیتونم که بیخی گم شه به اندازه که کافی باشه خوب است. و از این میشه یک کپی اینجا من بیارم تغییر جهت سایز حتی میشه که سویچش کنین به دیگه طرف قسمی که دوست دارین و از این هم یک کپی چون میخوام متنوع باشه خوب تر است و خیلی خوب به نظر من که زیبا شد. و ایره در عقب قرار بدم شد بکورد ببرم شد و بشیله و باز هم مسئله مثل قبلی است. شیپ را سلکت کنین کنترل جی گروپش کنین و در سلاید بعدی در قسمت پایین پرتین. خب طریق کار همین است و ما مطابق با سرعت انجام میدم. شما آخر کار ببینید.
خب میرسیم به مرحله که این پاینپل داخل میه، کنترل سی کپی میگیرین و در سلاید لیمون و در اینجا با چیکار کنیم. مثلا پاینپل من نشته کردیم، بعد از این اورنج است، اورنج در قسمت بالا باید باشه. لیمون اینجا نشته کردین خیلی عالی است، اما در بالا از این پاینپل باید باشه، چون پاینپل با تعقیب شد. این از سمت بالا پاینپل دیگه باید بیاد داخل سلاید. به می دلیل لازم است قسمت بالا اینجا قرار بدین. یعنی هر جایی که شما جور که پاینپل در سلاید قبلیش در بالا باید پرتین. مثلا از اورنج است، این همه کپی میگیرم، در پاینپل پیستش میکنم، میره در بالا میگذارم. یعنی این سلسله باید ادامه داشته باشه. مثلا در اورنج این کار کردیم، حال در استرابری این کار میکنیم. یعنی کنترل سی میکنم و در اورنج در قسمت بالا پیستش میکنم. خب یک باری کار کردم دیگه، میرم سوی ترانزیشن مورف افکت و بعد از اینکه مورف افکت رفتیم اینجا تایمینگش هم میتونید 1 دقیقه بیرین اپلای تو آل و در قسمت اسپلینگ باید خوب دقت ببینین. بعد از این پاینپل است، پاینپل اینجا نشته کردیم، لیمون اینجا است، باز پاینپل اینجا است، استرابری هست، اشتباه است، اینجا اورنج داریم، پس من اینجا اورنج نشته کنم. اینجا دقت کنین که چی نامید به تعقیبش استفاده کردین، لیمون پاینپل اورنج، باز اورنج استرابری است. اینا رو بخیر سلاید جور شد و حالی دیگه افکتی است که شما تشکیل داره. و در استرابری که ما آمدم دیگه، پس اورنج دیگه نمیه، این رو دیلیت میکنم و اورنج اینجا سیز. و حال این دیگه نمونه آخر کار ما به شکل شد.